در 23 ژانویه گذشته وزرای امور خارجه اتحادیه اروپا در اقدامی بی‌سابقه نفت و بانک مرکزی ایران را تحریم کردند تا به این ترتیب حکومت این کشور را به چشم‌پوشی از برنامه اتمی‌اش از طریق مذاکره وادار کنند. این فیلم می‌خواهد به 3 پرسش اساسی پاسخ بدهد: چه عواملی قدرت‌های غربی را به تحمیل مجازات‌های فلج کننده علیه ایران واداشتند؟ تحریم‌های بی‌سابقه حکومت و جامعه ایران را با چه چالش‌ها و مشکلاتی روبرو ساختند و بالاخره تحریم‌های جدید چه دورنمایی از حوادث را پیش روی جامعه ایران گشودند؟ به دلیل نگرانی‌ها از برنامه اتمی ایران، مجازات‌های سنگینی علیه این کشور به تصویب رساندیم. مجازات‌های جدید صنعت انرژی ایران و مشخصاً واردات نفت ایران به اروپا را تحریم می‌کنند. این مجازات‌ها شامل محدودیت‌هایی نیز علیه بانک مرکزی ایران می‌شوند. هدف از تحریم‌های جدید بازگرداندن ایران به پای میز مذاکره است. پس از آنکه دولت انگلستان در اقدامی بی‌سابقه بانک مرکزی ایران را تحریم کرد، ایالات متحده آمریکا و 27 کشور عضو اتحادیه اروپا نیز در اقدامی مشابه بانک مرکزی و نفت ایران را تحریم کردند. دامنه تحریم‌ها اکنون به کشورهای آسیایی نیز سرایت کرده است. هدف از تحریم‌های جدید محروم کردن دولت ایران از درآمدهای نفتی است که 80% ذخایر ارزی و بخش اعظم منابع بودجه سالانه کشور را تشکیل می‌دهند. تحریم‌ها و به ویژه تحریم‌های بین‌المللی علیه برنامه اتمی ایران با اجلاس 23 ژانویه گذشته در بروکسل آغاز نمی‌شود. از 3 دهه پیش ایران به دفعات و به طور پیوسته هدف تحریم‌های یکجانبه غرب یا مصوب شورای امنیت سازمان ملل قرار گرفته است. اوج این تحریم‌ها همزمان است با بحران برنامه اتمی ایران که طی 6 سال گذشته به صدور 6 قطعنامه از سوی شورای امنیت سازمان ملل علیه ایران منجر شده است. در سال 1979 دولت آمریکا در واکنش به گروگانگیری در سفارتخانه این کشور در تهران مجازات‌هایی را علیه ایران تصویب کرد. I have today ordered the following steps. First, the United States of America is breaking diplomatic relations with the government of Iran. The Secretary of State has informed the government of Iran that its embassy and consulates in the United States are to be closed immediately. رئیس جمهوری وقت آمریکا جیمی کارتر با صدور حکمی 12 میلیارد دلار از دارایی‌های ایران را که شامل سپرده‌های نقدی و طلای این کشور در مؤسسات مالی آمریکا بود مسدود کرد. در سال 1984 در بحبوحی جنگ ایران و عراق، رئیس جمهوری فقید آمریکا رونالد ریگان در واکنش به بمبگذاری در پایگاه نظامیان آمریکا در لبنان که به کشته شدن صدها سرباز آمریکایی منجر شد، فروش اسلحه و ارائه هر نوع کمک به ایران را ممنوع اعلام کرد و در اکتبر سال 1987 رونالد ریگان با صدور حکمی هر نوع مبادله کالا و خدمات را میان دو کشور ممنوع خواند. در 11 مارس 1995 برابر با 24 اسفند 1373 بیل کلینتون رئیس جمهوری وقت آمریکا در واکنش به فعالیت‌های هسته‌ای ایران و حمایت آن از سازمان‌های حماس، جهاد اسلامی و حزب الله لبنان با صدور 2 حکم جداگانه مبادلات تجاری میان دو کشور و همچنین سرمایه‌گذاری در صنعت نفت و گاز ایران را ممنوع اعلام کرد. در پی این دو تصمیم کنگره آمریکا نیز با تصویب لایحه‌ای صنایع نفت و گاز لیبی و ایران را به طور همزمان هدف مجازات قرار داد. به موجب این مصوبه مؤسسات و دولت‌های خارجی از انجام بیش از 20 میلیون دلار سرمایه‌گذاری در صنعت نفت و گاز ایران منع شدند. هرچند روی کار آمدن محمد خاتمی به کاهش برخی مجازات‌های آمریکا علیه ایران کمک کرد، اما قدرتگیری محمود احمدی نژاد که همزمان بود با استرگیری و توسعه غنیسازی اورانیوم، بار دیگر مجازات‌های اقتصادی و سیاسی آمریکا علیه ایران را تشدید کرد.
در اکتبر سال 2006 دولت آمریکا بانک صادرات ایران را به دلیل پشتیبانی مالی از گروه‌های تروریستی از جمله حزب الله لبنان هدف مجازات قرار داد و حتی همکاری غیر مستقیم آن با بانک‌های آمریکایی را ممنوع کرد. برای اولین بار در سال 2009 فکر اعمال تحریم‌های فلج کننده علیه ایران در آمریکا قوت گرفت. به دیدار تیری کوویل، استاد اقتصاد و کارشناس اقتصاد ایران در دانشگاه بازرگانی پاریس رفتم. تیری کوویل در خصوص زمینه‌ها و عوامل تحمیل تحریم‌های جدید علیه ایران چنین گفته است. Je pense qu'il y a plusieurs facteurs. Alors, le premier facteur, c'est le sentiment aux États-Unis. عوامل مختلفی اروپا و غرب را به اتخاذ تحریم‌های جدید علیه ایران واداشته‌اند. اولین عامل این است که کاخ سفید آمریکا به این نتیجه رسیده که سیاست گفتگویی که باراک اوباما در قبال ایران در پیش گرفت بی نتیجه بوده است. به همین خاطر ایالات متحده آمریکا امروز بیشتر از منطق تشدید فشار علیه ایران پیروی می کند تا از منطق گفتگو با این کشور. اروپایی ها نیز به نتیجه‌ای مشابه رسیده اند و این پدیده تازه‌ای است که با روی کار آمدن نیکولا سارکوزی در فرانسه و دیوید کامرون در بریتانیا همزمان بوده است. رهبران این دو کشور نیز معتقدند که گفتگو با ایران بیفایده است و تنها خاصیتش دادن وقت بیشتر به دولت ایران است. عامل دوم این است که سال جاری به ویژه در آمریکا سال انتخابات ریاست جمهوری است. در انتخابات مقدماتی نامزدهای حزب جمهوری‌خواه به وضوح دیدیم که سطح تعاملات در مورد ایران تقریباً نزدیک به صفر بود و غالب نامزدها روی هم رفته موافقت خود را با جنگ علیه ایران اعلام کردند. در چنین فضایی باراک اوباما نمی‌خواهد از خود تصویر یک رئیس جمهوری ضعیف را نشان بدهد. این یکی از اصول اولیه انتخابات ریاست جمهوری در آمریکاست که نامزد این مقام نباید هرگز از خود در مقابل بقیه جهان ضعف نشان بدهد. به همین دلیل رئیس جمهوری آمریکا با مجازات‌های مصوب کنگره آمریکا به رغم برخی ملاحظات موافقت کرد. عامل سوم که در واقع عاملی است سازمان دهنده اسرائیل است که با اتکا به نیروهای فشار قدرتمندش در آمریکا بر تصویب مجازات‌های اعمال شده علیه ایران اصرار کرد و نزدیکی رئیس جمهوری فرانسه با اسرائیل نکته پوشیده‌ای نیست و می‌دانیم که گفتار اسرائیل در قبال ایران به طور خلاصه این است: جلویم را بگیرید وگرنه فاجعه‌ای رخ خواهد داد. این روش اسرائیل حاوی این پیام است: یا بر دامنه و شدت تحریم‌ها بیفزایید یا من حمله می‌کنم. و چون هیچ کس طالب جنگ نیست، در نتیجه تحریم‌ها علیه ایران تشدید می‌شوند. مجموع این عوامل باعث اعمال تحریم‌های دوجانبه اروپا و آمریکا خارج از شورای امنیت سازمان ملل علیه ایران شده است. کشورهای اروپایی میگویند که به دلیل خودداری ایران از حل مسئله اتمی‌اش از طریق گفتگو ناگزیر از تحمیل تحریم‌های فلج کننده علیه این کشور بودند. اما تحریم‌های فلج کننده تا کجا ایران را به پای میز مذاکرات حقیقی خواهند کشاند و اگر تحریم‌های فلج کننده از نقطه نظر اروپا بی‌نتیجه بی‌ثمر بمانند، کشاکش میان غرب و ایران در مرحله بعدی چه شکلی به خود خواهد گرفت؟ تأثیر عمومی تحریم‌های جدید بر درآمدهای نفتی ایران بسیار ناروشن است. ما با تدابیری ناکارآمد مواجهیم، به این معنا که این تحریم‌ها حکومت ایران را مجبور به متوقف کردن برنامه اتمی‌اش نخواهند کرد. مضاف بر این که روشن نیست که تحریم‌های جدید حقیقتاً چه تأثیری بر درآمدهای نفتی دولت خواهند گذاشت. نکته خطرناک تحریم‌های جدید این است که دولت ایران می‌تواند آنها را به عنوان نوعی حمله تلقی کند، زیرا درآمدهای نفتی 80% ذخایر ارزی ایران و 60% منابع بودجه سالانه این کشور را تامین می‌کنند و هر دولتی در چنین موقعیتی می‌تواند تحریم‌های وضع شده را به عنوان نوعی حمله علیه خود در نظر بگیرد. در واقع تحریم‌های جدید می‌تواند واکنش ایران را برانگیزد.
خطرناک بودن تحریم‌های جدید را از زاویه‌ای دیگر نیز می‌توان در نظر گرفت. از آنجا که این تحریم‌ها ناکارآمد و بی‌تأثیرند، به این معنا که به تغییر رویکرد حکومت ایران در قبال برنامه اتمی‌اش منجر نمی‌شوند. تنها نتیجه آنها افزایش تنش‌ها میان ایران و غرب است. در چنین وضعی کوچکترین حادثه می‌تواند به یک بحران بیانجامد. به کوتاه کلام، تحریم‌ها بی‌نتیجه، بی‌اثر و خطرناک هستند. با این نظر نیز از زاویه دیگر اولویه روا متخصص جهان مسلمان و ایران و استاد مؤسسه دانشگاهی اروپایی موافق است که نسبت به پیامدهای خطرناک شکست مجازات‌های جدید هشدار می‌دهد. اگر به نمونه‌های تاریخی نگاه کنیم متوجه می‌شویم که به استثنای مورد ویژه آفریقای جنوبی تحریم‌ها معمولاً رژیم‌های اقتدارگرا را تقویت می‌کنند. موارد نظیر کوبا یا صدام حسین سال‌های 1990 از مصادیق این عصر هستند. به این خاطر تحریم‌ها دست کم در کوتاه مدت به بروز اعتراض‌های مردمی منجر نخواهد شد. بالعکس، اگر مورد آرژانتین پس از جنگ مالوین یا یونان سرهنگ‌ها پس از جنگ قبرس را در نظر بگیریم، متوجه می‌شویم هنگامی که یک رژیم اقتدارگرا آغازگر جنگی در شکل فرار به جلو است، به طرز قابل توجهی ضعیف و شکننده می‌شود. به همین خاطر فکر می‌کنم که اگر ایران ابتکار آغاز خصومت‌ها در خلیج فارس را در دست بگیرد، در نتیجه آن دامنه نارضایتی علیه رژیم گسترش خواهد یافت و زمینه سقوط آن را نیز فراهم خواهد کرد. در عوض اگر یک حمله خارجی علیه ایران صورت بپذیرد، نظیر بمباران تأسیسات اتمی ایران توسط اسرائیل، در کوتاه مدت حتی به رژیم ایران نوعی حقانیت نیز خواهد داد. بالعکس اگر رژیم آغازگر جنگ باشد، گمان می‌کنم بیشتر منزوی خواهد شد. چنین پیامدی تیری کووید را به این نتیجه میرساند که هدف تحریم‌ها نه برنامه اتمی ایران که اساساً چیز دیگری است. Comme je vous disais, l'objectif, c'est plus vraiment que l'Iran arrête. Et je pense que c'est un objectif. به گمان من هدف نهایی نهفته در پس این تحریم‌ها نه واداشتن رژیم ایران به چشم پوشی از برنامه اتمی‌اش، بلکه تغییر رژیم در ایران است. تحریم‌های جدید بر این فرض مبتنی است که هرچه بر دامنه و عمق تحریم‌ها افزوده شود، نارضایتی عمومی نیز بیشتر گسترش خواهد یافت و در نهایت به بحران سیاسی تبدیل خواهد گشت. این سیاست از نظر اخلاقی غیر قابل دفاع است. اولاً هیچ کس حق ندارد در امور دیگران دخالت کند. مردم ایران خودشان باید در مورد جنبش سیاسی مورد علاقهشان تصمیم بگیرند. در ثانی، مردم ایران یک بار در سال 1388 به خیابانها آمدند و سرکوب نیز شدند. آنان به دلیل تحریم‌ها به خیابانها نیامدند، بلکه در اعتراض به تقلبات گسترده در نتیجه آرای انتخابات دهم ریاست جمهوری به خیابانها آمدند و اعتراض آنان به یک جنبش سیاسی گسترده تبدیل شد. از اینها گذشته، تحریم‌ها بیش از همه بر مردم و جامعه مدنی ایران فشار می‌آورند. رژیم و کسانی که در بنیادها و سپاه پاسداران شبکه‌های واردات غیرقانونی را کنترل می‌کنند، از تحریم‌ها سود نیز خواهند برد. بازار سیاه کالاهای نایاب در کنترل بنیادها و سپاه پاسداران است که مایحتاج عمومی را گرانتر به مردم می‌فروشند. با این نظر اولویه روا موافق نیست و میگوید انگیزه و هدف غرب از تحمیل تحریم‌ها به ایران تغییر رژیم نیست، حتی اگر در نتیجه تحریم‌ها با فروپاشی نظام سیاسی ایران نیز روبرو شویم. هدف آمریکا و اروپا تغییر رژیم در ایران نیست. آنها قصد سرنگون کردن رژیم ایران را ندارند. اگرچه رژیم میتواند سرنگون شود، اما سرنگونی آن پیامد جنگ خواهد بود و نه هدف و انگیزه آن. آنچه به اعتقاد من روی خواهد داد، نوعی جنگ محدود هوایی، دریایی در فضای خلیج فارس است. همه چیز به اقدام تحریک کننده جنگ بستگی خواهد داشت. برای نمونه ممکن است حمله سپاه پاسداران به نیروی دریایی آمریکا در خلیج فارس و یا حمله اسرائیل به تأسیسات اتمی ایران و متقاعد آن اقدام تلافی جویانه ایران در خلیج فارس برانگیزنده جنگ باشند. اما
قدرت‌های غربی در هر حال قصد ندارند دامنه حملات احتمالیشان را تا تهران گسترش دهند. هدف غرب به تسلیم واداشتن رژیم ایران بر سر پرونده اتمی‌اش است و اگر در این میان رژیم فرو بپاشد شکی نیست که کشورهای غربی از آن استقبال خواهند کرد. با این حال سقوط رژیم هدف راهبردی غربی ها نیست. رضا تقی‌زاده تحلیلگر مسائل ایران در لندن نیز معتقد است که هدف غرب از تحمیل تحریم‌ها صرفاً جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح اتمی است. راهی که در پیش گرفته شده ندادن امتیاز به ایران هست و تحمل نکردن تبدیل شدن ایران به یک قدرت نظامی اتمی. این سرنوشت محتومه. بنابراین تلاش‌های ایران امکان موفقیت نهاییش بسیار اندکه. یا فشارهای اقتصادی و فشارهای جنبی علیه ایران تاثیرگذار خواهد بود و ایران به فلج اقتصادی دچار خواهد شد و مرگ تدریجی رو تجربه خواهد کرد، حداقل از نظر مالی و اقتصادی به یک کشور مطلقاً فقیر و عقب مانده تبدیل خواهد شد و یا اگر این فشارها به نتیجه نرسه در میان مدت استفاده از ظرفیت نظامی علیه ایران غیر قابل اجتناب خواهد شد که اون هم باز دودی است به چشم مردم ایران رفته. بنابراین اگر رژیم کنونی آمادگی همراهی در جهت تأمین خواسته های جامعه جهانی نداشته باشه، یکی از این دو راه حل کوتاه مدت یا میان مدت غیر قابل اجتنابه. ولی با وضعیتی که امروز می‌بینیم دولت ایران حتی رژیم سوریه رو تشویق میکنه به اتخاذ خط مشی تندتر و ایستادگی در مقابل خواسته های داخلی مردم، چه رسد به قبول خواسته های جامعه جهانی. کمترین آمادگی در رژیم کنونی ایران برای سازش با جامعه جهانی دیده نمیشه و متاسفانه آینده روشنی نیست و به این علت است که میبینیم مردم در کوچه و بازار شبها صف طولانی تشکیل میدن برای اینکه پول ملی خودشونی که نشانه و به هر حال سمبل قدرت اقتصادی هست تبدیل کنن به یکی از ارزهای خارجی و حداقل ذخیره و پسندازی داشته باشن برای آینده‌ای که براشون چندان روشن نیست. مردم و کوچه و خیابان تصمیم خودشون برای آینده مملکت گرفتن و این ناامیدی است که سقوط پول ملی رو شاهد شده و گرایش مردم رو به داشتن ذخیره‌های جنبی. اونها قضاوت میکنن که وضعیت آینده ایران چه خواهد بود. به همین دلیل برای دیدار خانم تاریا کرونبرگ وزیر پیشین کار فنلاند و نماینده و سخنگوی کنونی سبزهای فنلاند در پارلمان اروپا که مسائل ایران را نیز از نزدیک دنبال می‌کند به بروکسل رفتم و نظر او را در مورد ماهیت و هدف تحریم‌های جدید جویا شدم. مجازات‌ها به تغییر سیاست‌های حکومت ایران منجر نشدند. به همین دلیل است که می‌گویم مجازات‌ها معمولاً کارساز و یا مؤثر نیستند. اما از آنجا که این بار مجازات‌های جدید غرب بسیار ویژه و سخت هستند، یعنی در واقع قلب اقتصاد ایران را نشانه می‌گیرند، می‌توانند مؤثر نیز باشند. در این صورت مسئله این است که این مجازات‌ها چه هدفی را دنبال می‌کنند. ارزیابی‌های مختلفی در این خصوص وجود دارد، از جمله اینکه آیا در نتیجه این تحریم‌ها ایران از برنامه غنیسازی اورانیومش چشم‌پوشی خواهد کرد؟ شخصا فکر می‌کنم نه. پرسش بعدی این است که آیا این تحریم‌ها به اقدام نظامی منجر خواهند شد؟ چنین پیامدی محتمل است و به نظر من خطر نیز در این است که این مجازات‌ها گزینه نظامی را نزدیکتر از پیش می‌کند. مسئله سوم مسئله تغییر رژیمی در ایران است. به اعتقاد من مسئله تغییر رژیم همواره در مجازات‌های بین‌المللی مستتر است و واضح است که رژیم ایران تغییر رژیم را نخواهد پذیرفت. حسن منصور استاد اقتصاد مقیم لندن معتقد است که تحریم‌ها و آثار منفی آنان تا همینجا نتایجی به مراتب مخربتر از جنگی ویرانگر را در اقتصاد ایران به بار آوردند. آثار کوتاه مدتش گرانی است. امروزه از رهگذر افزایش قیمت ارز، خب واردات گرانتر میشه، واردات سرمایه‌ای که به درد تولید کننده ایرانی میخوره گرانتر میشه، ناگزیر کالای اونها مردم تموم گرون میشه. از فضای بی‌امنی که در ایران بیشتر شده، عموم سطح قیمت‌ها بالا میره، مردم امیدشون به پول ملی کمتر میشه.
عرض کنم در نتیجه پول ملی که در واقع با داستان بغرنجی که داره عملا سقوط کرده، منتها دولت اون رو با تزریق دلارها در بازار شناور نگه می‌داره، این سقوط میکنه و هر زمان که این دلارها برای دفاع از قیمت ریال حضور نداشته باشند که عملاً با این اوضاع امکانات دولت کمتر میشه برای حضور بانک مرکزی در بازار، در این صورت ریال خواهد افتاد. این آثار کوتاه مدت شه، ولی آثار میان مدت و بلند مدتش به صورت بسیار جدی خطرناکه و اون اینکه ایران چندین سال است که از تکنولوژی پیشرفت محروم است. چندین سال است که دانشمندان ایران با دانشمندان جهان بی ارتباطند. چندین سال است که دانشجوی ایرانی با خارج رفت آمد نداره و مبادله اندیشه‌های علمی نمیشه. در این اقتصادهای علم مدار امروزی جان هر اقتصادی که به خاطر اون رو پای خودش وای میسته علم و تکنولوژی است و ایران از این بابت به شدت ضرر میکنه. اینا تمام تکنولوژی ها رها کردن و چنگ انداختن به انرژی هسته‌ای به قول خودشون و اونجا ادعای علمیت میکنن. عرض کنم در تمامی علوم از جمله در علوم و فنونی که در تولید ماگهتاج مردم به درد میخوره، کارخانه های ایران فرسوده است، راه های ایران فرسوده است، ناوگان هوایی ایران فرسوده است، هواپیماهای ایران از کار افتاده است. به این ترتیب این مرتب در این زمینه ایران داره عقب میمونه و هر روز داره ذوب میشه. به این ترتیب به نظر بنده آثار دراز مدت تحریم بسیار ویرانگرتر از هر جنگ مخربه. رهبر جمهوری اسلامی ایران آیت الله علی خامنه‌ای در خصوص اهمیت و جایگاه برنامه اتمی در جامعه امروز ایران چنین گفته است: من به شما بگم این به کارگیری انرژی هسته‌ای و به دست آوردن فناوری هسته‌ای در کشور ما اهمیتش از کشف و استخراج نفت، اون روزی که در اول بار در کشور ما نفت استخراج شد، بیشتر. حالا شما ببینید نفت چقدر در سرنوشت یک کشور اثر داره. از حسن منصور پرسیدم که برنامه اتمی ایران تاکنون چه هزینه‌هایی بر اقتصاد و جامعه ایران تحمیل کرده است. شما چگونه میتونید به مردم توضیح بدید که ما پروژه‌ای رو بیان که از شما مجوز گرفته باشیم، یعنی پروژه اتمی کردن کشور، ما داریم اعمال میکنیم، پای این همه هزینه تریلیون ها دلار هزینه میپردازیم، شما فقط رقم زیانی که ایران از بابت عدم النفع، یعنی از بابت تولید نکردن در حوزه های جنوبی ی نفت از سال 2009 طبق محاسبه تا 2011 در نظر بگیرید، ایران 95 میلیارد دلار از بابت دریافت نکردن این عرض کنم تولیدها ضرر کرده است. در خصوص تاثیر تحریم‌ها بر صنعت نفت ایران، دکتر پرویز مینا، کارشناس با سابقه نفت در پاریس، میگوید بین 4 سال گذشته، از تقریباً 4 سال یا 3 سال، ظرفیت تولید نفت خام ایران که به حدود 4 میلیون به طور متوسط بود، امروز رسیده به 3 میلیون و 500، یعنی 500,000 بشکه در روز از ظرفیت تولید ایران کاسته شده و این روند متاسفانه ادامه داره، مگر واقعاً بتواند ایران یک سرمایه گذاری کلانی انجام بده که وسیله و امکانشو نداره، و یا بتواند تکنولوژی خریداری بکنه از خارج که این تکنولوژی هم متعلق به شرکت‌های عمده نفتی است که اونها به علت این تحریمات این تکنولوژی رو به ایران انتقال نمیدن و در اختیار ایران نمیذارن. ضرر دومی که به ایران خورده مسئله میدانهای مشترک با کشورهای همسایه است. ایران روی هم رفته تقریباً 18 میدان عمده نفتی و گازی داره که با کشورهای همسایه مثل عراق، مثل عربستان، مثل امارات متحده، مثل عمان مشترک هستند، با قطر. بنده برای مثال چند تا از اینها رو ذکر میکنم که چه اثری داشته در این که ایران از کشورهای همسایه در تولید و بهره برداری از این میدانها عقب افتاده. بزرگترینش میدان پارس جنوبیه. میدان پارس جنوبی در خلیج فارس در جای واقع شده که خط مرزی فلات قاره ایران و قطر رو قطع میکنه
بنابراین یه مقداری از این میدان در فلات قاره قطر واقع شده، قسمتیش در فلات قاره ایران. این میدان هم گاز داره هم نفت. یه لایه گاز در بالاست، یه لایه نفت در زیر میدان گاز. قطر از سال 1991 شروع کرد به توسعه این میدان. الان ظرفیت تولید گاز قطر رسیده به 20 میلیارد پای مکعب در روز و با تکمیل برنامه‌هایی که در دست اجرا داره تا سال 2014 به 23 میلیارد پای مکعب در روز خواهد رسید. از قسمت نفتش قطر با همکاری یک شرکت دانمارکی به اسم مرسک با کاربرد یک تکنولوژی فوق‌العاده پیشرفته امروزی، بدین معنا که چاهای عمودی میزنن، وقتی که وارد لایه نفتزا میشن چاه افقی به طول 10 کیلومتر یا 12 کیلومتر حفر میکنن. از این طریق قطر موفق شده از این قسمت لایه نفتی میدان پارس روزانه 500,000 بشکه در روز نفت تولید بکنه. حالا در قسمت ایران در اون 10 سال اول بعد از جنگ ایران عراق با همکاری شرکت‌های خارجی ایران موفق شد 10 فاز از 28 فاز میدان پارس جنوبی رو توسعه بده. از این 10 فاز امروز ظرفیت تولید گاز ایران شده 8 میلیارد پای مکعب در روز در مقابل 23 میلیارد اون چیزی که قطر تولید میکنه. از نظر نفت متاسفانه ایران هنوز یک بشکه از این میدان نتونسته تولید بکنه، در صورتی قطر داره 500,000 بشکه در روز برداشت میکنه. بنابراین میبینید که چه ضرری به ایران خورده از این لحاظ که سهم ایران به تدریج داره توسط قطر تولید میشه و برداشت میشه. الان قطر امروز شده بزرگترین صادر کننده گاز مایع دنیا. ظرفیت گاز مایع قطر هست 77 میلیون تن در سال. این یک نمونهشه. علاوه بر این 2-3 میدان دیگر هست در خلیج فارس، مثلا میدان نفت فروزان. این میدان نفت فروزان هم باز فلات قاره عربستان و ایران در اینجا شریک هستند. عربستان روزی 405,000 بشکه در روز نفت از این میدان برداشت میکنه. تولید ایران تازه رسیده به 45,000 بشکه در روز. میدان گاز سلمان مشترک بین ایران و امارات متحده عربی. الان امارات متحده عربی در حدود 450 میلیون پای مکعب در روز گاز از این میدان تولید میکنه. ایران هنوز صفر نتوانسته تولید کنه. اما پرسش این است که چرا به رغم این زیانها و خطراتی که برنامه اتمی ایران بیش از هر زمان به جامعه ایران تحمیل کرده، رهبران این کشور حاضر به تعلیق این برنامه نیستند. برای احمدی نژاد و خامنه ای راحت تر این است که از برنامه اتمی و مقاومتشان در مقابل غربی‌های بدجنس صحبت کنند تا از مسائل واقعی مردم نظیر بیکاری، تورم، نابرابری‌های اجتماعی و نبود آزادی. در واقع برنامه اتمی به آنان بهانه‌ای می‌دهد که هم حقانیتی ملی به دست آورند و هم موضوعهای اجتماعی را کنار بگذارند. البته این فقط ویژه ایران نیست. در کشورهای دیگر نیز همانند ایران همین شیوه به کار گرفته می‌شود. تیری کوویل در این حال توضیح میداد که چرا حکومت ایران قادر به عقب نشینی در پرونده اتمی این کشور نیست. Si je pense le régime iranien reculait اگر رژیم ایران در پرونده هسته‌ایش عقب نشینی کند، با مردم خود مشکلات بیشتری پیدا خواهد کرد. زیرا آنقدر بر سر این مسئله هزینه کرده که باید بتواند در عین عقب نشستن حفظ آبرو نیز بکند. حفظ آبرو در چنین وضعیتی برای حکومت بسیار پرهزینه خواهد بود. زیرا تاکنون به یاری برنامه اتمی موفق شده که مشکلات اساسی جامعه را کنار بگذارد. فکر می‌کنم که در ایران افراد عاقلی باشند که از وقوع فاجعه جلوگیری کنند. باید امیدوار بود که چنین افرادی نیز در کشورهای غربی وجود داشته باشند و راه خروج از بحران جاری را گشوده نگه دارند. ایرانیان از نظر فرهنگی و صرف نظر از تاریخ و رژیم حاکم بر آنان همواره در مقابل حمله از خود واکنش نشان می‌دهند و این روحیه به حکومت اسلامی محدود نمی‌شود.
بلکه جزئی از فرهنگ باستانی ایران است. فرهنگ ایران در مقابله با بیگانه ساخته شده است. به همین خاطر سیاست فشار و تحریم در قبال ایران کارساز نخواهد بود. برای مذاکره با ایران باید تماس را با این کشور حفظ کرد. باید این کشور را بهتر شناخت. نمیخواهم بگویم که رهبران ایران افراد صالح و خوبی هستند، بلکه میگویم باید با آنان تماس را حفظ کرد. اما اکنون شاهد هستیم که پیوندها با این کشور در حال قطع شدن هستند و همزمان سیاست فشار علیه ایران تشدید می شود. این سیاست راه به جایی نخواهد برد. من هم امیدوارم افراد عاقلی در دو طرف باشند که بتوانند از بالا مسئله را حل کنند. مقامات ایران مدت‌ها اظهار داشتند که نفت این کشور تحریم شدنی نیست، با این استدلال که کمبود یا نبود نفت ایران در بازار جهانی قیمت نفت را مثلا به $250 در بشکه افزایش خواهد داد. این ارزیابی تا کجا واقع بینانه بوده است و امروز ایران را با چه مشکلات و چالش‌هایی روبرو ساخته است؟ این محاسبه رژیم ایران که میپندارد غربی‌ها جرأت نمی‌کنند به دلیل ترس از صعود بهای نفت تا منتهای اقدامشان پیش بروند، محاسبه است اشتباه. زیرا در بد و امر بازار جهانی نفت با آرامش بیش از حد غیر منتظره از خود واکنش نشان می‌دهد. شکی نیست که بهای نفت افزایش یافته است، اما به دلایل متعدد اوضاع به هیچ وجه شباهتی به اضطراب نفتی ندارد. بازار جهانی بسیار سیالتر از گذشته است. کشورهای غربی بسیار کمتر از گذشته به نفت خلیج فارس وابسته هستند. در حال حاضر سرمای زمستان که مصادف است با عالی‌ترین سطح مصرف نفت سپری شده و یا به زودی سپری خواهد شد. وانگهی عربستان با افزایش تولید نفت خود قادر است کاهش سهم ایران در بازار نفت را جبران کند. قماری که ایران در واکنش به این وضعیت مرتکب خواهد شد بستن تنگه هرمز است. اما به اعتقاد من نفت از مسیر دیگری از راه خشکی و از طریق عربستان سعودی راهی بازارهای جهانی خواهد شد. فکر نمی کنم که رهبران ایران بتوانند کشتی‌های نفتکش خلیج فارس را نیز مورد تهدید قرار بدهند. بعد هم آمریکایی‌ها با نیروهایی که در منطقه دارند بسیار با آرامش خاطر نسبت به مسئله از خود واکنش نشان می‌دهند. آنها قادرند از تأسیسات نفتی خلیج فارس و همچنین خط لوله گازی که از عربستان عبور می‌کند محافظت کنند. آنان از چنان قدرت دریایی و هوایی برخوردارند که می‌توانند نیروی هوایی ایران را بر زمین میخکوب و مانع از هر نوع اقدام نیروی دریایی ایران شوند. افکار عمومی آمریکا از یک جنگ محدود دریایی و هوایی این کشور علیه ایران پشتیبانی می‌کند و مخالف اعزام سربازان این کشور به ایران است. اما از آنجا که غربی‌ها چنین قصدی ندارند، گمان می‌کنم که دورنمای عملیات نظامی محدود در خلیج فارس موجب اضطراب غربی‌ها نمی‌شود و افزایش شدید بهای نفت در دراز مدت را نیز در پی نخواهد داشت. ممکن است حداکثر چند ماهی بهای نفت افزایش یابد. در دسامبر سال 2011 11 کشور غربی و عربی موسوم به کشورهای مشترک النظر در روم با یکدیگر گفتگو و بر سر چگونگی اجرای تحریم نفت ایران توافق کردند. برخی کشورهای عربی نفتخیز حوزه خلیج فارس به ویژه عربستان در این نشست شرکت داشتند. اندکی بعد ملک عبدالله پادشاه عربستان اظهار داشت در صورت اختلال در صادرات نفت ایران، عربستان وظیفه خود می‌داند که برای تثبیت بهای نفت در بازار جهانی تولید و صادرات روزانه نفت خود را افزایش دهد. دولت ایران این اقدام عربستان را خصمانه توصیف کرد. پرسش این است که چه عاملی دولت عربستان را به اتخاذ چنین رویکردی در قبال ایران واداشت؟ عربستان سعودی معتقد است که مسئله اصلی امروز خاورمیانه نه مسئله اسرائیل و فلسطین بلکه تضاد میان شیعه و سنی است. از نظر عربستان سعودی شیعیان فرق نمی کند که شیعیان عراق باشند یا شیعیان بحرین، همگی مأموران و ستون پنجم ایران هستند. عربستان سعودی معتقد به سازش در این تضاد و تقابل نیست و بر این باور است که ایران با استفاده از شیعیان خواستار دست کم کنترل خلیج فارس
و حداکثر کنترل کل خاورمیانه است. در نتیجه عربستان سعودی معتقد است که ایران اسلامی تهدیدی اصلی علیه موجودیت آنهاست. به همین خاطر آنها خواستار توقف برنامه اتمی ایران به هر قیمتی ولو به قیمت بمباران تأسیسات اتمی ایران توسط اسرائیل هستند. نگاهی سریع به تاریخ و جایگاه نفت در 90 سال اخیر در ایران تعیین کنندگی نقش آن را در تحولات سیاسی اقتصادی نشان می‌دهد. نخستین قرارداد بهره برداری از نفت در ایران 111 سال پیش در سال 1280 شمسی میان دولت ایران و یک زمینشناس تبعی انگلستان به نام ویلیام ناکس دارسی امضا شد. از طرف ایران مظفرالدین شاه، امین‌السلطان صدراعظم، میرزا نصرالله مشیرالدوله و نظام الدین غفاری معروف به مهندس الممالک این قرارداد را امضا کردند. پس از 7 سال تلاش، عاقبت نخستین چاه نفت ایران در سال 1287 شمسی در مسجد سلیمان به بهره برداری رسید. بهره برداری از این چاه نفت سرآغاز دوره‌ای نوین و پرفراز و نشیب در عرصه‌های سیاسی و اقتصادی تاریخ معاصر ایران و ای بسا جهان بود که تا امروز نیز ادامه داشته است. دوره جدید با تلاش بعدی دولت بریتانیا نخست برای مشارکت در سهام دارسی و سپس به منظور خرید و تصاحب کامل آنها پی گرفته شد. با آغاز نخستین جنگ جهانی دولت انگلستان به هدف خود رسید و تا ملی شدن صنعت نفت در سال 1329 مالک مطلق منابع نفتی ایران در مناطق جنوب و جنوب شرقی کشور باقی ماند. در برآورد عمومی کل عایدات نفت ایران در 90 سال گذشته بالغ بر 1150 میلیارد دلار بوده. از این 1 تریلیون و 150 میلیارد دلار عایدات نفتی تنها 150 میلیارد دلار نصیب ایران طی 2 پادشاهی پهلوی طی 57 سال شد و 1000 میلیارد دلار باقی مانده آن به نظام اسلامی ایران رسید. در کل دوره 20 ساله حکومت رضا شاه که همزمان است با مالکیت مطلق انگلستان بر صنعت و درآمدهای نفتی ایران و در این حال آغاز نوسازی بی‌سابقه کشور، کل درآمد دولت از محل فروش نفت از 100 میلیون دلار فراتر نرفت که آن هم در حساب ویژه‌ای ذخیره شد بیان که برای تامین هزینه‌های دولت مورد استفاده قرار بگیرد. بازسازی ایران در این دوره 20 ساله بدون صرف یک شاهی از درآمد نفت و تنها به اتکای 1 قران مالیات قند و چای صورت گرفت و با همین 1 قران مالیات ایران در دوره 20 ساله از قرون میانه به دوره جدید پا نهاد و برای اولین بار با صنعت و آموزش و نظام جدید لشکری و کشوری آشنا شد. قانون ملی شدن صنعت نفت که در سال 1329 به کوشش شخصیت‌های ملی و سیاسی این دوره به رهبری فرهمند دکتر محمد مصدق تصویب شد، به حاکمیت بلا منازع انگلستان بر صنعت نفت ایران خاتمه داد. و برخلاف اصول و مقررات منشور ملل متفق خودسرانه نسبت به یک قوم صلحجو و طرفدار عدالت و دموکراسی مجازات‌های اقتصادی تعیین کند. سقوط حکومت مصدق که با تبانی انگلستان و آمریکا صورت گرفت، آسیبی غیر قابل التیام بر انگاره‌های اجتماعی ایرانیان وارد آورد و نوعاً زمینه‌ساز رویدادهایی شد که در سال 1357 به تأسیس نخستین حکومت روحانیون بعد از نهضت مشروطه انجامید. برای اولین بار محمد رضا شاه پهلوی به ویژه پس از اصلاحات ارضی اوایل سال 1340 از نفت به عنوان اهرم اصلی نوسازی کشور استفاده کرد. اما به مرور که استفاده از این اهرم برای نوسازی یا مدرنیزاسیون کشور رو به توسعه می‌نهاد، به همان نسبت بر دامنه و عمق وابستگی دولت و نظام سیاسی به درآمدهای نفتی و به تبع بر بی‌نیازی فزاینده قدرت از جامعه مدنی، هم از کارآفرینان و طبقات و اقشار جدید افزوده می‌شد. به این ترتیب نفت که به عامل قدرتمند مدرنیزاسیون بدل شده بود، نوعاً به مانعی بر سر راه مدرنیت یا دموکراسی تبدیل گشت. این نوع آمرانه مدرنیزاسیون نمی‌توانست در نهایت به عصیان علیه نوگرایی و تجدد نینجامد و در گفتار انقلاب اسلامی تبلور نیابد که ماهیتاً گفتاری علیه تجدد و نمادهای بارز آن از جمله برابری حقوقی زنان و مردان، مدارا و آزادی عقاید و ادیان و روحیه پرسشگری بود.
با این حال ناسازی انقلاب اسلامی به هیچ وجه از اهمیت نفت و جایگاه آن در اقتصاد ایران نکاست. بالعکس هیچگاه نظام سیاسی ایران به اندازه امروز وابسته به نفت و قدرت سیاسی به اندازه امروز متکی بر رانت نفتی نبوده است. فرای این ملاحظات آنچه نفت را امروز به ابزار فشار بین‌المللی از خلال تحریم‌های جدید غرب علیه ایران تبدیل کرده، نقش و جایگاه آن در اقتصاد ایران است. در توضیح این جایگاه کلیدی دکتر پرویز مینا از جمله گفته است 98% انرژی مصرفی مملکت ما از تولیدات گاز و نفت تامین میشه. بنابراین صدمه زدن به این منبع تولید انرژی میتواند صنعت و اقتصاد این مملکتی رو به کلی فلج کنه. از نظر اقتصادی بیش از 80% درآمد ارزی کشور در حدود 70% سرمایه‌گذاری‌های سالیانه دولت و حدود 50% بودجه عمومی دولت از درآمد حاصل از صادرات نفت و گاز تامین میشه. بنابراین در حقیقت صنعت نفت و گاز ایران به صورت چشم اسفندیار اقتصاد بزرگترین حربه و مؤثرترین حربه در دست دنیای غرب بوده که از طریق این تحریم ها و از طریق این صدمه اقتصادی و فنی ایران رو وادار بکنند از اینکه از عملیات و برنامه‌های مربوط به انرژی هسته‌ای به خصوص مسئله در حقیقت غنی کردن یورانیوم دست بردارن. در این چند سال گذشته با بالا رفتن ارزش نفت در بازار دنیا، ایران به طور متوسط درآمدی در حدود 80 میلیارد دلار در سال داشته و تمام فعالیت‌های اقتصادی و صنعتی ایران حتی خارج از صنعت نفت متکی به این درآمد بوده. تمام فعالیت‌های برنامه‌های هسته‌ای ایران از درآمد نفت تأمین شده. آنچه که در صنعت نفت سرمایه گذاری شده بعد از خروج شرکت‌های نفتی از ایران به علت تهدید آمریکا از درآمد نفت دوباره به کار برده شده. کمک‌هایی که ایران به گروه‌های مختلفی مثل حماس در فلسطین، مثل حزب الله در لبنان، مثل شیعه‌های بحرین غیره میکنه که بتواند در حقیقت نفوذ خودش رو در اون منطقه حفظ بکنه از طریق درآمد نفت. بنابراین اگر این 80 میلیارد دلار کاسته بشه، ایران با بحران عجیبی روبرو خواهد شد. اولا تمام نفوذ و اثرش در خاور میانه به کلی از بین خواهد رفت. دوما ادامه فعالیت‌های هسته‌ایش به کلی مختل خواهد شد. در صنعت نفت این مقدار کوچکی هم که الان سرمایه گذاری میکنه دیگه نتواند قاطع میکنه و از همه مهمتر بعد از برنامه مربوط به یارانه ها قیمت نفت، گاز، برق، آب، نان و غیره رو بالا بردن و دولت متعهد شد که در مقابلش پول نقد ماهانه به مردم بپردازه. اینا همه از درآمد نفت تامین میشه و اگر نتواند این پولها رو بپردازه و از طرفی قیمت افزایش پیدا کرده، بحران عجیبی از نظر اجتماعی در ایران به وجود خواهد آمد. به دلیل همین جایگاه سرنوشت‌ساز و ساختاری نفت در اقتصاد و زندگی سیاسی ایران است که اولویه روا میگوید که برای اولین بار حکومت اسلامی ایران از بدو تأسیسش تا کنون نه با بحران که اینک با خطری جدی روبرو شده، زیرا رانت نفتی در معرض تهدید قرار گرفته است. گمان می‌کنم که برای اولین بار رژیم اسلامی ایران حقیقتاً خود را در خطر و تهدید احساس می‌کند، زیرا استفاده آن از رانت نفتی در معرض تهدید قرار گرفته است. تا امروز رژیم ایران توانسته بود که مشکلات را پشت سر بگذارد، زیرا از رانت نفتی بهره‌مند بوده است. موجودیت رژیم ایران دچار بحران شده است و این پدیده
از 30 خرداد 1360 و درگیری‌های نظامی رژیم با سازمان مجاهدین خلق و حمله عراق به ایران کاملا جدید است. نوعی اضطراب و نگرانی شدید در میان رهبران تهران مشاهده می‌شود. پرسش این است که وضعیت جدید به کجا می‌انجامد؟ آیا شاهد یک کودتا یا سلطه یک جناح بر جناح دیگر خواهیم بود؟ آیا شاهد تغییر روند تحولات یا سازش رژیم با قدرت‌های خارجی از خلال مذاکرات و غیره خواهیم بود؟ یا اینکه بالعکس افزایش تنش‌ها به وقوع جنگی محدود در خلیج فارس منجر خواهد شد؟ از این پس هر چیزی امکان پذیر است. در هر حال رژیم اسلامی با جدیترین و شدیدترین بحران خود پس از مرگ امام خمینی روبرو شده است. ایران، نظام سیاسی ایران با وضعیت کاملا متفاوتی در نتیجه تحریم‌های بین‌المللی روبرو شدند. ایران، نظام سیاسی ایران با انتخابی بی سابقه نیز روبرو شدند. انتخاب در وضعیت بی سابقه کنونی نیازمند تصمیم‌های بی سابقه و عاقلانه است. نیازمند گسست و فاصله گیری از شیوه‌های تاکنونی فکر کردن، رفتار کردن و تعامل با جامعه جهانی است. در غیر این صورت روند تحولات به سمت مسیرهای غیر قابل کنترل و غیر قابل پیش بینی میل خواهد کرد. ایران برای اولین بار شاید با بحران‌های چند جانبه و بی سابقه‌ای روبرو شده است. در مواجهه با این بحران‌ها رهبران ایران یا وضعیت به وجود آمده را به فرصت بازنگری و تغییرات اساسی در شیوه‌های رفتاری با جامعه و جهان بدل خواهند کرد، یا این بار جامعه و جهان ولو به بهای گزاف قواعد و شیوه‌های خود را تحمیل خواهند نمود.